غلط کرده. بو هم خورده البته. آره. نه بچه افغانستان تو میگه. بچه افغانستان. بگو من غلط کردم. ما اشتباه کردیم. غلط کردم. غلط کردم. گو خوردم. گو خوردم. غلط کردم و گو خوردم. گو خوردم. گو خوردیم. چه خوردم؟ من رجبی یکی از بهترین فایترهای ما که در ایران زندگی میکنه و سعی که ایرانیا دینشا در محلی که ورزش میکرده و رفتن میگه بگو گو خوردم غلط کردم. ای بد پدرتان اولاد نجات پسترین انسانای روی کره زمین شما شناخته شدین، چی در اروپا چی در ایرانتان که وطندارای ما میایسته که چه قسم برخورد میکنین. همین نه دوز است نه جنگر است نه که کس مشکل شخصی داره، فقط ورزش خودم میکنه و هم که پاسپورت خودش در ایران آمده و برای کار و زندگی نامده، فقط آمده ورزش کنه که شما رفتارتان سعی کرد یک شخصی که آمده در کشورتان چی قسم رویه بد میکنه. شما هم در ایران در اروپا مردمتان در اروپا است، باید اروپایی ها همین رقم برخورد کنه که شما خارجیانه سگ وارکتان برخورد کنه. در کشور ما شما به نام میمان میایین، این برخورد ما که شما نداریم، همیشه قدردان شما بودیم، از شما پذیرایی کردیم. اینی تو باید خوارتان بگویم از امروز فهمیدی که در کشور مگه در نام میمان آمدی باید مادرتان گایده شود، رقم خودتان میگه باید برخورد کنید. چرخ فلک میچرخه نوبت ما رو میشه. ای خوارتان اگه که شما نه خوب داره نه دیگه فقط بدتان است. صبح و شب در سوشال میدیا در تیک تاک و در این ور اون فقط قوم پرستی و نجات پرستی میکنید. نجات پرستین انسانای روی زمین شما شناخته شدین که امروز رفتار زشت زننده تان که یک فایتر ما که در ایران ورزش میکنه ای افسوس و شرمت برای شما. فقط نامتان مسلمان است مگم از کفتر هستین. شما کفترین انسان روی زمین هستین که خارجی را که شما کافر میگین، که دل رحم داره که شما بیناموسا که امروز هیچ دل رحم ندارین سر هیچ کس. خیلی یک آدم نجات پرست هستین و هیچ خوب ندارین. ای افسوس برای شما که در کدام راه روان هستین. این دنیا زیاد گذر است، انسان ها گذر میکنن، گذر ما رو به شما یک روز میخوره. ای بد پدرتان نالد که امروز که یک ورزشکار ما شما چی یک رفتار زشت و زننده داشتین و انشالله سر خودتان دمی اروپا دمی خارج که هستید سرتان بیاره و مردم که شما بفهمین و قدر یک مردمی که میاید یک کشور دیگر شما داشته باشین. افسوس و شرمت برای شما که نه درد داره نه احساس داره. بشرمین یک ذره. انسانیت هم آرزوست خیلیتان بویی ازش حتی نبردین.